کاسه گدایی که دم مغازم نشسته بود و با لغت زدم. اونم نفرینم کرد. بعد از اون روز کاسبیم به هم ریخت و دیگه کسی ازم خرید نمی کرد. اون پیرمرد اجنه بود و وقتی وارد اون گاراژ شدم فهمیدم که اینا همش مال منه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام، من محمدم و 30 سالمه. یه سبزی فروشی بزرگ دارم توی خیابون اصلی شهر رودهن. از بچگی به سبزی فروشی علاقه داشتم چون پدرم یه سبزی فروش خیلی معروف بود. همیشه مغازش شلوغ بود و مردمی که می اومدن خرید میکردن پدرم همیشه بهشون میگفت از این کارش خیلی راضیه. پدرم هم همیشه میگفت این کار مثل درختیه که هر چقدر بذاری یه روزی میوه میده. ولی راستش خودم هیچ وقت به این حرفا اعتقاد نداشتم. همیشه فکر میکردم که من میخوام یه شغل بهتر و بزرگتر داشته باشم، اما واقعیت اینه که زندگی من هیچ وقت مثل پدرم راحت نبود. بعد از اینکه پدرم یه چند سالی بود که مغازه رو بسته بود، من تصمیم گرفتم یه مغازه جدید باز کنم. با کلی سختی و قرض بعد از چند سال تونستم یه مغازه کوچیک بزنم، ولی اصلا اوضاع خوب پیش نمیرفت. بازار کساد شده بود و مردم ترجیح میدادن از مغازه‌های بزرگتر خرید کنن. من تنها توی مغازه مونده بودم. همیشه در حال تمیز کردن سبزی‌ها و مرتب کردن میوه‌ها بودم. کارم خیلی سخت شده بود، ولی میدونستم که باید مقاومت کنم. سبزی‌ها و میوه‌هام داشت خراب میشد. البته تو این مدت یه چیز خیلی عجیب باعث شد که همیشه حواسم پرت بشه. یه گدا همیشه کنار مغازه من میشست. اولش اصلا اهمیت نمیدادم چون بهش کاری نداشتم، اما یواش یواش خیلی اذیت میشدم. اون گدا یه پیرمرد بود، خیلی لاغر و خمیده، لباسهای خیلی کهنه‌ای میپوشید. همیشه کاسش جلوش بود و میومد گدایی میکرد. هر روزم کنار مغازه من میشست. حتی بعضی از مشتریان میومدن و ازم میپرسیدن این پیرمرد کیه. منم همیشه بیخیال جواب میدادم، میگفتم مهم نیست، کاری به کارش نداشته باش. اما بعد از یه مدت خودم حس کردم که دیگه خیلی اذیت شدم. وقتی همه مشتریان می اومدن و نگاه میکردن به اون گدای پیر، خودم حس بدی پیدا میکردم، مخصوصا وقتی میدیدم که هیچ کسی بهش توجه نمیکنه. با خودم میگفتم مگه اینایی که اینجا زندگی میکنن چقدر پول دارن که برای یه گدا دلسوزی کنن. یک ماهی میگذشت و همچنان همون داستان بود. روزا میگذشت و من هر روز در حال کار بودم و اون گدام همیشه اونجا میشست. یه روز دیگه که اعصابم خورد بود، خسته شده بودم، رفتم جلو و گفتم جمع کن کاست رو از اینجا، جای گدایی نیست اینجا که. تو که وضعت از ما بهتره، بلند شو برو، اینجا چرا وای میستی؟ واقعا از کوره در رفته بودم. عصبی شده بودم. حس می‌کردم مغازم هیچ رونقی نداره و این پیرمرد یه عامل منفی توی زندگی من شده. همش بهش نگاه می‌کردم. احساس می‌کردم که همه چیز بدتر میشه، ولی اون گدا چیزی نگفت. فقط کاسش رو جمع کرد و با یه لبخند خیلی عجیب گفت پسر جوان، روزی میاد که به یاد من میافتی، اما دیگه هیچ چیز مثل قبل نمیشه. اصلا انتظار نداشتم که همچین حرفی بزنه. خیلی تأثیر گذاشت روم، ولی بهش اهمیتی ندادم. رفتم توی مغازه و دوباره مشغول کار شدم. چند روز گذشت، اصلا یادم رفته بود که اون روز چه اتفاقی افتاده بود، ولی 2 روز بعدش چیزی رو دیدم که تا آخر عمرم فراموش نمی‌کنم. 2 روز از اون روزی که با گدای پیر دعوا کرده بودم گذشت. دیگه یادم رفته بود که اون حرفایی که زد، اون نفرینایی که کرد. روزای عادی دوباره شروع شده بود. مردم می اومدن خرید می‌کردن. منم تمام تلاشم رو کردم که مغازه رو درست و تمیز نگه دارم. هرچند همچنان هیچ خبری از پیشرفت نبود، اما یه چیزی تغییر کرده بود. یه حس خوب داشتم و همینجوری پیش میرفت. اون روزم مثل همیشه صبح زود به مغازه اومدم و شروع به کار کردم. سبزی‌ها رو مرتب کردم، میوه‌ها رو چیدم. سرم که خلوت شد رفتم دم مغازه. دیدم یه مرد افتاده کنار مغازه نشسته. شبیه یه معتاد بود. صورتش رنگ پریده و چشماش خیلی عجیب به نظر می رسید. لباسایی پوشیده بود که خیلی کهنه و پاره به نظر می رسیدن. اولش توجهی نکردم چون هر روز همیشه 1-2 نفر می اومدن گدایی می کردن. اما این یکی یه چیز متفاوت داشت. یه چیزی توی رفتار این مرد بود که برام عجیب به نظر می رسید.
داشتم بهش نگاه میکردم که دیدم یکم سرشو بالا آورد و با صدای کلفت گفت اون پیرمرد کجاست؟ یکم از حرفش جا خوردم، چون دقیقاً همون سوالی بود که منم توی دلم داشتم. پرسیدم کدوم پیرمرد؟ مرد که به نظر میرسید حالش خوب نیست با حرکتی کند و خیلی بیروح گفت پیرمردی که همیشه اینجا میشست، گدایی میکرد، اون کجاست؟ من که کمی گیج شده بودم جواب دادم من هیچ وقت چنین کسی رو ندیدم، مگه شما از کجا میدونید؟ اون مرد یه نیشخند زد و گفت شما به این مغازه توجهی نکردین، ولی من خوب میشناسم اینجا رو، تو حتی نمیدونی که اون مرد کی بوده. من بهش گفتم خب حالا که اینجا نشستی گدایی کن دیگه، مثل بقیه، من هیچ کمکی ندارم که بهت بکنم. ولی اون مرد با لبخندی عجیب گفت آها، پس شما هم اونو میشناسید؟ خیلی جالبه، پس هیچ وقت ندیدیش؟ پس یعنی ندیده که کسی کنار مغازه شما بشینه و توی یه دنیای دیگه‌ای زندگی بکنه؟ من دیگه کامل کنجکاو شدم. این مرد چی میگه؟ چطور یه غریبه میتونه از پیرمردی که من حتی ازش چیزی نپرسیدم حتی خبر داشته باشه؟ وقتی که حرف میزد خیلی آرام و شمرده حرف میزد. یه حالتی داشت که آدم احساس میکرد همه چیزو میدونه. خیلی برام عجیب بود. منم بی توجه به بقیه حرفاش فقط گفتم خب اون پیرمرد کجاست؟ مرد جواب داد اوه، اون پیرمرد رو میگی؟ دو چهره که همیشه میومد کنار مغازتون گدایی میکرد؟ با شنیدن این حرف توی دلم یه چیزی افتاد، انگار که یه در باز شده باشه. قلبم تون میزد. من داشتم به فکر فرو میرفتم. من گفتم دو چهره یعنی چی؟ اون مردم شروع کرد به حرف زدن. آره دو چهره، اون مرد یه جن بود بابا. از زمانی که پدر شما مغازه رو باز کرده به اینجا می اومد و گدایی میکرد. همیشه همینطور بود. یه بار پدر شما کمکش کرد، یه پلاستیک سبزی بهش داد و اون جن به شما بدهکار شد. اون مرد خیلی وقت بود می اومد، ولی اگه بهش کمک کنی ثروت زیادی بهت میده، اما اگه تو کار بدی کنی بهت نفرین میکنه. حرفای عجیبی میزد مرد. من اصلا باورم نمیشد. به خودم گفتم آخه جن چجوری ممکنه؟ این فقط یه پیر مرده. ولی مرد ادامه داد ببین، من خیلی وقته که از این قضیه خبر دارم. من یک کاسب قدیمی هستم، تو این محله زندگی میکردم. یه روزی به اون پیرمرد که اومد دم مغازم کمک نکردم و زدم زیر کاسش، ولی هنوز که هنوزه کارم خراب شده. مغازم از دست رفت و ازم خراب شد. معتاد شدم. با تعجب گفتم چی؟ تو هم با اون پیرمرد روبرو شدی؟ معتاد شدی؟ پس چرا چیزی نگفتی؟ مرد در حالی که دستشو به سمت من دراز کرد گفت بهت میگم اون هیچ وقت از حقش نمیگذره، ولی اگه بهش بی احترامی کنی باز خیلی بد میشه. پدرت هم یه روز بهش کمک کرد، بهش سبزی داد، بهش میوه داد. اون جنم سالهاست که توی یک دنیای دیگه گیر افتاده، ولی فکر کنم برگشته، میخواد کاری که پدرت کرد و جبران کنه. من دیگه نمیتونستم باور کنم، ولی یه چیزی ته دلم میگفت شاید حرفاش راست باشه. دیگه نه تنها تعجب کرده بودم، بلکه میترسیدم از اتفاقاتی که ممکنه توی آینده بیفته. من که دیگه حسابی گیج شده بودم، فقط ایستاده بودم و به اون مرد نگاه میکردم. دلم یه دنیا سوال داشت، ولی به نظر میومد که این مرد بیشتر از اون چیزی که میخواست بگه حرفی نداره. یه لحظه دستشو به سمت من آورد و گفت این کاسه رو بردار، این هیچ وقت تموم نمیشه. این کاسه مال همون پیرمرده. من دقیقاً نمیفهمیدم چی میگه. این کاسه رو اصلا از کجا آورده؟ و اون مرد دوباره ادامه داد یادت باشه اگه دوباره بهش کمک نکردی تو رو از این به بعد نفرین میکنه و دیگه هیچ راه برگشتی نداری. حرفای اون مرد مثل یه تیر خورد توی قلبم. ناخودآگاه به فکر پدرم افتادم. این که چطور یه روز درست مثل من به اون پیرمرد کمک کرده بود و چطور زندگیش عوض شده بود. ولی اون وقت یه سوال دیگه به ذهنم رسید. چطور میشه اون پیرمرد یه جن باشه؟ از کجا پیداش کنم و جبران کنم؟ مرد یه لبخند کمرنگ زد و گفت این داستان خیلی پیچیده تر از چیزی که فکر میکنی. اون پیرمرد یه جن باستانی است. خیلی زمانه که این دور و برا بوده، اینجا بوده. زمانی که پدرت بهش کمک کرد اون جن قول داد که بهش کمک کنه، اما جنها وقتی بهشون کمک کنی یا چیزی بدی پسش میدن.
بیشتر از چیزی که فکر کنی. اونم اومده بود جای مغازت که امتحانت کنه. واقعا نمیدونستم چی بگم. توی دلم یه حس عجیبی داشتم، انگار یه چیزی منو به سمت اون مرد میکشید که هیچ وقت نمیخواستم بشنوم حرفاشو. ولی وقتی دیدم اون مرد با یه حرکتی بی صدا از جیبش یه کارت دعوت دار آورد، تمام افکارم به هم ریخت. کارت دعوت مثل یه طلسم بود. روی کارت نوشته شده بود دعوت ویژه برای محمد سبزی فروش. با حیرت به اون کارت نگاه کردم. پرسیدم این چیه؟ اون مرد جواب داد این کارت به تو تعلق داره. فردا شب باید بری به یک محفل خاص، محفل اون جن. باید تنها بری و این میشه فرصتی برای تو که بفهمی چه اتفاقی برای پدرت و تو قراره بیفته و چه آینده‌ای در انتظار شما هست. دستم آوردم به طرف کارت ولی نمیتونستم باور کنم. خیلی احساس میکردم که این یه طلسم، ولی این طرف ناشناس غریب است. من اصلا ندیدمش و به صورت غریبی به هم گفت. کارتو گرفتم ازش و اون به هم گفت این فرصتیه که تو به دست آوردی. تو باید بری و با چشمای خودت همه چیزو ببینی. اگه بری میفهمی که چرا پدرت تونست به دنیا برگرده و چرا تو هم باید این داستان رو تموم کنی. همه چیز خیلی عجیب و ترسناک به نظر میرسید، ولی از یه طرف دیگه یه چیزی داخل بدنم بود که به هم میگفت این یه راه نرفته است، یه راه یه طرفه. باید این جاده رو برم. فردای اون روز وقتی که شب شد من به شدت نگران بودم. به طور معمول از خونه به محله‌ای که اون مرد گفته بود رفتم. محله توی حاشیه شهر بود و من اصلا نمیخواستم که هیچ ارتباطی با اونجا داشته باشم، اما احساس میکردم این تنها راهیه که نمیتونم ازش فرار کنم. به هر قیمتی که شده باید این داستانو کشف میکردم. بلافاصله بعد از غروب آفتاب با دست خودم سویچ ماشینو برداشتم و ساعت 8 راه افتادم به سمت اون محله. تا وقتی که به اون محله رسیدم قلبم داشت وای میستاد. خیابونا شلوغ بودن اما هیچ جا مثل اون محله تاریک و خلوت نبود. یه حالت عجیبی داشت. کوچه‌ها خیلی تاریک بودن. چند نفر که حالتهای مشکوکی داشتن یه گوشه از خیابون واسطاده بودن، ولی وقتی رسیدم به مقصد اونجا یه بنای قدیمی 3 طبقه بود. یه در چوبی خیلی بزرگ داشت. زنگ زدم، در باز شد. یه بوی خاص مثل یه بوی عطر قدیمی از داخل بیرون اومد. به داخل رفتم و دیدم همه چیز کاملا متفاوت بود. توی طبقه پایین یه سالن بزرگ بود که پر از افرادی با شنلای مشکی و صورتهای پوشیده بود. بعضیا گریه میکردن، بعضیا فقط نگاه میکردن، ولی همشون یه نوع حالت مرموز داشتن. در وسط سالنم یه پیرمرد که به نظرم همون جن بود ایستاده بود و به من نگاه میکرد. بیوقفه رفتم پیشش و سلام کردم. پرسیدم با اجازه میرم بشینم. اون پیرمرد فقط لبخند زد و گفت بله پسرم، بیا بشین، همه باید همینجا باشیم. تو همون لحظه متوجه شدم که دیگه از دست من خارج شده و وارد یه دنیایی شدم که هیچ وقت فکرشو نمی کردم. همه چیز توی اون سالن عجیب و ترسناک بود. آدمایی که با شنلای مشکی ایستاده بودن و نشسته بودن. هیچ صدایی نمی اومد، فقط آروم آروم گریه میکردن و بعضیاشون هم انگار منتظر یه چیزی بودن. یه حسی توی دلم میگفت که اگه اینجا بمونم دیگه هیچ راه برگشتی ندارم. فکر کردم فقط تماشاچیم، کسی که قرار شاهد اتفاق خاصی باشه اونان. یه مرد میان سال با شنل سیاه که حالا دقیق روبروم ایستاده بود به من اشاره کرد که بلند شم و روی اون صندلی بشینم. دستام از ترس کمی میلرزید، ولی سعی کردم خودم رو حفظ کنم. در حالی که دقت میکردم و نگاه میکردم همه چشاشونو به من دوخته بودن. همه چیز خیلی سریع و عجیب پیش میرفت. پیرمرد، همون جن که من بهش شک کرده بودم، جلوتر اومد و گفت محمد، تو باید به حقیقت این دنیا پی ببری، چون پدر تو نتونست. الان نوبت تویی که بدونی. کلماتش مثل پتک به سرم میخورد. انگار از خیلی وقت پیش منتظر شنیدن این حرفا بودم، ولی همچنان نمیخواستم باور کنم که همه اینا واقعیت داشت. با دستای چروکش یه کتاب قدیمی از زیر شنلش بیرون آورد. کتابی که به شدت عجیب و مرموز بود. جلدش سیاه بود و هیچ نوشته‌ای روش دیده نمیشد. فقط یک نماد عجیب روش حک شده بود. وقتی که بهش نگاه کردم دلم لرزید. جن کتابو باز کرد و در حالی که چشماش به شدت تمرکز کرده بود شروع به خوندن کرد. همه افراد دور و برم
از جمله اون مردی که به من اشاره کرده بود همگی سکوت کرده بودن و انگار هیچ وقت نفس نمی‌کشیدن. منم به هیچ وجه نمیتونستم از دستش کتابو بگیرم، اما ذهنم پر سوال بود. چطور یه کتاب میتونه انقدر قدرتمند باشه؟ جن کتاب رو به طرف من گرفت و گفت این کتاب فقط به کسانی داده میشه که وارد این دنیا بشن، دنیای ما. اگه دلت میخواد حقیقت رو بدونی باید این کتاب رو بخونی. دستام به شدت عرق کرده بود. نخواستم این کارو کنم ولی نمیتونستم ازش فرار کنم. با ترس کتابو گرفتم و گفتم خب باید چی کار کنم؟ یه حس بدی توی دلم بود، یه حس سنگینی. حس کردم انگار این کتاب فقط از جنس کلمات نبود بلکه یک وزن و یه روح عجیبی داشت. این کتاب به نظر می رسید که متعلق به این دنیا نباشه، به یک دنیای دیگه وصل باشه که واردش تا حالا نشده بودم. با دقت بیشتر کتاب رو نگاه کردم. متوجه شدم که صفحه اولش به یه زبون عجیبی نوشته شده، مثل خط میخی یا کنده کاریایی باستانی. نمیتونستم بخونمش، هرچند سعی کردم مفهومش رو بفهمم ولی هیچ چیزی به ذهنم نیومد. حتی وقتی که کتاب رو تکون میدادم حس میکردم یک قدرت مرموز توی کتاب قرار داره. جن آروم اومد سمت من و گفت کتاب رو بخون محمد. این کتاب جواب تمام سوالاتت رو خواهد داد، ولی یادت باشه چیزی که میفهمی ممکنه زندگیت برای همیشه تغییر کنه. همونطور که هر کلمه رو بیشتر و بیشتر میخوندم همه چیز تغییر کرد. از اون لحظه به بعد احساس کردم که یه چیزی توی من تغییر کرده. حتی دنیای اطرافم به سرعت تغییر کرد. به جای سالن تاریک همه چیز روشن شد. خودم رو توی مکان عجیب و غریب دیدم. یه فضای وسیع، آسمون، ستاره‌های روشن، درخت‌ها، یه رودخونه‌ای که از وسط زمین جاری بود. هیچ چیزی اینجا هیچ وقت تموم نمی‌شد. یه دنیای واقعی بود. و همون لحظه که فکرشو نمی‌کردم یه صحنه عجیبی رو دیدم. یه چهره آشنا به من نزدیک شد، چهره‌ای که می‌دیدم هرگز فراموش نکرده بودم. پدرم بود. آروم آروم به سمت من اومد. پدرم رو دیدم. نگران بود. قبل از اینکه فرصت کنم چیزی بگم پدرم با دستش اشاره کرد که برم به سمتش. منم به آرومی به سمتش حرکت کردم، ولی هر قدم برمی داشتم زمین زیر پام خاکش خیلی نرم بود. پام فرو میرفت توی زمین. وقتی که رسیدم گفتم پدر تو اینجا چی کار میکنی؟ اینجا کجاست؟ پدرم با چهره غمگین و نگران جواب داد محمد اینجا دنیای اجنه است. اینجا دنیای ماست. از زمان خیلی قبل ما اینجا زندگی میکنیم. تو باید حقیقت رو بفهمی، ولی بعضی چیزا برای تو هنوز مخفی میمونه. قبل از اینکه ادامه بده صدای جن از پشت سرم بلند شد و گفت محمد پدرت اینجا گیر افتاده و تو باید تصمیم بگیری. تصمیم بزرگ. نگاهی به پدرم انداختم. اونم هنوز همونجا واسطه بود. انگار با تمام وجودش حس میکرد که همه چیز از دست رفته. توی دلم هزار تا سوال بود. چرا اینجا؟ چرا من؟ چی باعث شد که پدرم نتونه برگرده؟ اما از طرف دیگه حس میکردم که من باید این تصمیمو بگیرم. این فقط داستان پدرم نبود بلکه داستان خودم بود. پدرم 2 ماه پیش تصادف کرد و رفت توی کما و دیگه برنگشت. دکترها گفتن احتمال بهوش اومدنش زیاده، ولی خب ما باید حواسمون بهش باشه. و حالا برام عجیب بود که چرا پدرم باید توی دنیای اجنه گیر افتاده باشه. تمام این چیزایی که پیش اومد، تصادف پدرم، اون گدای جای مغازمون، یعنی اینا همش به هم وصل میشدن. اون جن ادامه داد در این دنیای ما 2 راه بیشتر نیست. راه اول ادامه دادن به زندگی معمولی و همیشه تو اون دنیا یادگاری از ما خواهی داشت، ولی قیمتش اینه که پدرت نتونه برگرده و در این دنیا همیشه پیش ما تبعید خواهد شد. راه دوم راهیه که من بهت پیشنهاد میکنم. اگه با من همراه بشی و حقیقت رو کامل درک کنی پدرت هم میتونه دوباره برگرده، اما قیمت این کار سنگین تر از چیزی است که فکرشو کنی. برای یه لحظه ساکت شدم. تمام خاطرات، تمام لحظات سخت، تمام ترسا و امیدها در ذهنم چرخید. پدرم همیشه برای من مثل یه قهرمان بود. همیشه یادم میاد که چطور از کودکی با دست خودش سبزی و میوه ها رو فروخت و هیچ وقت کار سخت نمیشد.
اون به من یاد داد که زندگی یعنی تلاش و یعنی هرگز نباید راحتی تسلیم شد. حالا میفهمم که در این دنیای عجیب هیچ چیزی راحت نیست، ولی من نباید اون روز زیر کاسه اون پیرمرد میزدم. با دلی پر از تردید به جن نگاه کردم و گفتم چطوری میتونم مطمئن باشم که پدرم برمیگرده؟ اون جن به من نزدیک شد. چشماش مثل شعله آبی آتش میدرخشید. بهم گفت حقیقت محمد همیشه خودش رو نشون میده. بعضی وقتا باید پذیرفت که هیچ راهی بدون هزینه نیست. این تصمیم به تو بستگی داره. تو باید باور کنی که راهی که انتخاب میکنی درست‌ترین راه برای پدرت و برای خودت است. نمیدونم باید کدوم راه انتخاب میکردم، ولی این انتخاب به معنی تغییر تمام زندگی ما بود. نگاهی به پدرم انداختم. پدرم هنوز همونطور ایستاده بود، بی حرکت به من نگاه میکرد. احساس میکردم که اون به من نیاز داره. همیشه میگفت هیچ وقت از کاری که شروع میکنی عقب نشینی نکن. جن به من لبخند زد و گفت پس آماده باش محمد. چیزی که انتخاب میکنی آیندت رو تغییر میده. دنیای اطرافم شروع به چرخیدن کرد. من با شدت احساس سرگیجه میکردم. وقتی که دوباره چشامو باز کردم دیدم داخل یه گاراژ عجیبم. همه چیز به حالت معمول برگشته بود. در اون لحظه متوجه شدم که تصمیم من انجام شده. جن ناپدید شده بود. هیچ کدوم از اون افراد شنل پوشم دور من نبودن. تنها چیزی که باقی مونده بود صدای آروم پدرم بود که از پشت سرم می اومد. برگشتم دیدم که پدرم حالا توی دنیای واقعی بود. اونو دیدم. بله، اون پدر خودم بود. حالا برگشته بود به دنیای ما. از دنیای اجنه خارج شده بود. یه برگه روی زمین افتاده بود. برداشتم و خوندمش. دیدم که سند این گاراژه خورده به اسم من. تو اون گاراژ پر از میوه، پر از سبزی، پر از همه چیز. و حالا من محمد سبزی فروش یکی از بزرگترین فروشندگان در این شهر شده بودم و حتی به کشورهای دیگه هم صادر میکردم. اسم من توی بازار معروف بود و خودم همیشه یاد میکردم که پدرم که روزی در همین مغازه کوچیک به سختی کار میکرد برای همیشه در کنارم خواهد بود. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. اما در این دنیای عجیب هیچ کس به راحتی نمیگذرد. خدا یار و نگهدارتون.